آیا میدونستید که برخی از فرقه‌های مذهبی تاریخ کارشون به قتل عام، خودکشی‌های دست جمعی و جنایات وحشتناک کشیده شد؟ در این ویدئو خوفناکترین فرقه‌های مذهبی جهان رو بررسی می‌کنیم، از جیم جونز و فاجعه جونزتاون گرفته تا قتل‌های وحشتناک خانواده منسون و حمله مرگبار فرقه اومو شینریکیو به متروی توکیو. چه چیزی این افراد رو به سمت چنین کارهای وحشتناکی کشوند؟ چطور یک رهبر کاریزماتیک تونست هزاران نفر رو به کام مرگ بکشونه؟ در این ویدئو پاسخ تمام این سوالات رو خواهید گرفت. تصور کنید یک جایی وسط یک جنگل دور افتاده یک گروه آدم با لباسهای عجیب و چشمهای خیره به رهبرشون زل زدن. اون رهبر ادعا میکنه پیامبره، قدرت ماورایی داره و قرار دنیا رو به زانو در بیاره، ولی اون چیزی که در ادامه اتفاق میفته کابوسیه که تاریخ هیچ وقت فراموشش نکرده. امروز با هم میریم سراغ مخوفترین، ترسناکترین و شاید غیر قابل باورترین فرقه های مذهبی تاریخ. ولی قبلش اگه به این سبک ویدئوها علاقه دارید حتما کانال رو سابسکرایب کنید و زنگوله رو بزنید که ویدئوهای بعدی رو از دست ندین. میریم سراغ ماجراهای واقعی ترسناکی که باعث میشه مغزتون سوت بکشه. اولین فرقه معبد مردم، جیم جونز و فاجعه جونزتاون. در سال 1955 یک کشیش کاریزماتیک به اسم جیم جونز در آمریکا یک فرقه مذهبی جدید به نام معبد مردم راه انداخت. شعارش چی بود؟ برابری، عدالت، کمک به فقرا. ولی پشت این نقاب خوب یک دنیای تاریک و پر از کنترل ذهنی، شکنجه و جنایت پنهان شده بود. حالا میخوایم بدونیم که چطور به یکی از مرگبارترین فرقه ها تبدیل شد. جونز پیروانش رو قانع کرد که آمریکا جای خوبی نیست و باید یک شهر آرمانی بسازند و نتیجه بر این شد که 1000 نفر رو با خودش به وسط جنگل‌های گویان برد و شهری به اسم جونزتاون ساخت. ولی وقتی حقیقت آشکار شد و دولت آمریکا دنبال تحقیق افتاد، جونز یک تصمیم وحشتناک گرفت که باعث به وجود اومدن فاجعه جونزتاون شد. نوامبر 1978 جیم جونز با یک سخنرانی آخرالزمانی 918 نفر از پیروانش رو مجبور کرد که سیانور بخورن و خودشونو بکشن، حتی بچه‌های کوچیک. یکی از بزرگترین خودکشی‌های دست جمعی تاریخ همین فاجعه جونزتاونه. دومین فرقه خطرناک و مخوف مذهبی، فرقه دروازه بهشت. این فرقه اعتقاد به سفر فضایی داشتند. در سال 1974 یک مرد عجیب و غریب به اسم مارشال اپلوایت با یک ایده خنده‌دار ولی خطرناک یک فرقه راه انداختند. اون میگفت که زمین قرار نابود بشه و یک سفینه فضایی پشت ستاره دنباله‌دار هیلباب منتظر ماست تا ما رو ببره به یک دنیای بهتر. حالا این فرقه و نظر مارشال اپلوایت چطور تبدیل به یک فاجعه شد؟ اپلوایت پیروانش رو متقاعد کرد
که اگه خودشون رو بکشن روحشون به اون سفینه منتقل میشه و در مارس 1997 39 نفر از اعضای فرقه در یک خانه در کالیفرنیا لباسای یک شکل پوشیدن، کفش‌های نایکی پوشیدن و با خوردن داروهای کشنده همگی خودکشی کردند. همه افراد به این باور رسیده بودند که اپلوایت یک حقیقت رو داره عنوان میکنه و با ایمان به اپلوایت خودشون رو کشتند که روحشون توسط اون سفینه فضایی به دنیای بهتری هجرت کنه. و حالا یک سوال، تصور کنید این گونه فرقه‌ای در ایران بود. به نظرتون چند نفر ممکن بود عضو بشن؟ لطفاً تو کامنت ها به ما بگین. و حالا سومین فرقه مذهبی خطرناک، فرقه خانواده منسون، فرقه‌ای که هالیوود رو به خون کشید. دهه 60 میلادی یک مرد روانی به اسم چارلز منسون که خودش رو یک پیامبر میدونست، یک گروه از پیروان متعصبش رو دور خودش جمع کرد. ادعاشون این بود که یک جنگ نژادی بین سفید پوستان و سیاه پوستان داره شروع میشه و اون قرار رهبر این انقلاب باشه. منسون پیروانش رو مجبور کرد که دست به قتل‌های وحشیانه بزنند. معروفترین قتل شارون تیت بود، بازیگر معروف هالیوود که هم باردار بود و هم در جمع مهمانی خانوادگی بود. اعضای فرقه به خونه اون حمله کردند و با قساوت تمام اون و مهموناش رو به قتل رسوندند. و چهارمین و آخرین فرقه این ویدئو، فرقه اومو شینریکیو که با گاز سمی در مترو توکیو باعث مرگ و مسمومیت عده‌ای در ژاپن شدند. سال 1984 یک مرد به اسم شوکو آساهارا یک فرقه راه انداخت که ترکیبی از آیین بودایی، هندوئیسم و ایده‌های خودش بود. پیروانش باور داشتند که رهبرشون یک پیامبره که دنیا رو نجات میده. در سال 1995 این فرقه حمله تروریستی در متروی توکیو انجام دادند و با انتشار گاز سارین باعث مرگ 13 نفر و مسمومیت 6000 نفر شدند. این یکی از بدترین حملات تروریستی غیر دولتی در تاریخ بود. خب تا اینجا کدوم فرقه براتون ترسناکتر و مخوفتر بود؟ لطفاً تو کامنت ها اسم اون فرقه رو برای ما بنویسین. عزیزانم، اینها فقط چند تا از خوفناکترین فرقه های تاریخ بودن که نشون میدن چطور یک آدم کاریزماتیک میتونه ذهن بقیه رو کنترل کنه و اونا رو به سمت نابودی بکشونه. امیدوارم همیشه دنیامون پر از صفا و صمیمیت باشه و از اینجور افراد کاریزماتیک خطرناک و روانی به دور باشیم. عزیزان، اگه از این ویدئو خوشتون اومده لطفاً ویدئو رو لایک کنید و برای دوستان خودتون هم ارسال کنید و اگه تا الان کانال ما رو سابسکرایب نکردین لطفاً همین الان سابسکرایب کنید و دکمه زنگوله رو بزنید. تا ویدئوی بعد مراقب خودتون باشید. بدرود.